رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک کلاس بکنید دهم و بودم سر اعترافات کلاس خودتون رو پرورشی معلم داشت در به مورد چنل مسائل تلگرام جنسی ما حرف که می‌زد. آیدیشو بچه‌ها در همه ذوق کرده دیسکریپشن بودن و میذارم شک ندارم بفرستید. همه خوشحال بودن، ولی من همه اینا رو میدونستم، حتی بیشتر از اینا. معلم گفت راحت باشید، هر سوالی که میخواید بپرسید. اطلاع داشتن در مورد مسائل جنسی برای شما لازمه و باید آگاهی داشته باشین. همه سوالهاشون رو پرسیدن و معلمم جواب داد. همه سوالها تقریبا در مورد خود ارضایی و از این جور چیزا بود. از سوالهای بچگونه بود که شک داشتم سوالم رو بپرسم یا نه، ولی خودش گفت که آگاهی لازمه. دستمو بلند کردم و گفتم میشه در مورد انحرافات جنسی حرف بزنید؟ تعجب کرد و پرسید هنوز به سنی نرسیدید که لازم باشه در مورد انحرافات جنسی حرف بزنیم؟ گفتم ولی من کلی سوال دارم در این مورد. مردد شد، از روی صندلی بلند شد و گفت خب هر سوالی داری بپرس. گفتم حس جنسی داشتن به محارم انحراف جنسی محسوب میشه؟ معلم چشماشو تنگ کرد و چیزی نگفت. دوباره نشست تو صندلی و گفت این حرفا رو از کسی شنیدی؟ گفتم نه. گفت سوال کسی دیگه ایه؟ گفتم نه، سوال خودمه. گفت زنگ تفریح تو کلاس بمون، باید حرف بزنیم. زنگ تفریح با معلم تو کلاس موندیم. اومد روبروم نشست و گفت خیالت راحت، حرفامون از این اتاق بیرون نمیره. هر سوالی داری راحت بپرس. من اینجام که به همه سوالات جواب بدم. مرد خوبی بود. دوباره گفتم حس جنسی به محارم انحراف جنسی محسوب میشه؟ گفت آره انحراف محسوب میشه. به کدوم یکی از محارمت حس داری؟ گفتم نمیتونم راجبش حرف بزنم. بهم نزدیکتر شد و خیلی جدی بهم خیره شد. گفت ببین رضا جان، من میفهمم که حرف زدن در این مورد کار سختیه و معذبت میکنه، ولی لازمه که در موردش با یه بزرگتر حرف بزنی. من نه قضاوتت میکنم نه سرزنش، فقط میخوام کمکت کنم. پس ازت خواهش میکنم در موردش حرف بزن. مردد بودم، میترسیدم حرف بزنم بره به مدیر بگه، اونم به خانوادم خبر بده و شر بشه. یه روز زدم به دریا و گفتم من بهتون اعتماد میکنم، امیدوارم این راز بینمون بمونه. گفت خیالت راحت. گفتم به خالم حس جنسی دارم. گفت چند وقته؟ از وقتی که 14 سالم بود. چجوری این حس به وجود اومده؟ وقتی به سن بلوغ رسیدم. برای اولین بار با تصور کردن خالم تحریک شدم. چرا خالت؟ چرا کسی دیگه ای رو تصور نکردی؟ چون تا اون موقع فقط لخت خالم رو دیده بودم. پس اولین زن لختی که دیدی خالت بوده؟ میشه تعریف کنی؟ البته اگه سخت نیست براتا. منم گفتم من و خالم 10 سال تفاوت سنی داریم. وقتی 5 یا 6 سالم بود خیلی با خالم بازی میکردم، ولی وقتایی که تنها میشدیم خالم عجیب میشد. به بهونه‌های مختلف ازم میخواست که به سینه‌اش بچسبم. مثلا میگفتم مادرتم و تو هم بچه منی و منم مثل بچه‌ها به سینه‌اش میچسبیدم. معلم میخواست سوال بعدی رو بپرسه که زنگ تفریح تموم شد و گفت بقیه حرفامون بمونه برای فردا. فردای همون روز اواسط زنگ ریاضی بود که ناظم اومد سر کلاس و از معلم خواست اجازه بده که من برم بیرون. دلم هوری ریخ. انگار معلم همه چیز رو به ناظم گفته بود. از ترس کف دستهام خیس عرق شده بود. با ناظم به سمت دفتر رفتیم. معلم پرورشی اونجا بود و با اخم بهش خیره شدم. خواستم حرف بزنم که لبخند زد و گفت رضا جان، من از آقای ناظم خواستم که این ساعت رو بهت مرخصی بده که بتونیم حرف بزنیم. یه نفس راحت کشیدم. بابت فحشایی که تو اون زمان بهش دادم پیش خودم شرمنده شدم. با معلم به یه کلاس خالی رفتیم و نشستیم. بعد از اینکه احوالمو پرسید گفت مشکلی نداری که بحث دیروزمون رو ادامه بدیم؟ گفتم نه مشکلی ندارم. گفت خب دیروز گفتی که خالت در قالب بازی ازت سوء استفاده میکرد. میشه بگی این قضیه تا کجا پیش رفت و چقدر ادامه پیدا کرد؟ منم شروع کردم. به مرور زمان بازی همون از اون حالت مادر و بچه خارج شد و به دکتر بازی رسید. من دکتر میشدم و خالم مریض میشد. هر بار ازم میخواست که یه جای بدنش رو لمس کنم اونقدر پیش میرفتیم که نمیتونم بگم. اون موقع من هیچی نمیفهمیدم، اما اونقدر لذت بخش بود که هر روز بهش فکر میکردم. برام تازگی داشت و حس خوبی بهم میداد. کار به همونجا ختم نشد و چند بار
خالم ازم خواست که اون کارو تکرار کنم و میگفت اگه این کارو برام انجام بدی میبرمت پارک، برات خوراکی میخرم، توپ میخرم و چیزای دیگه. فکر کنم تا 8 سالگی این قضیه ادامه دار بود. بعد از اون خالم نامزد کرد و دیگه این قضیه پیش نیومد. انگار حرف‌ها معلم رو تحت تأثیر قرار داده بود. بعد از چند لحظه مکث کردن گفتی که 14 سالگی اولین تحریکت رو با تصور خالت انجام دادی. این قضیه تا چه مدتی ادامه داشت؟ الانم با دیدن خالت تحریک میشی؟ گفتم من الان هم با تصور کردن خالم تحریک میشم. الان خالم بچه دار شده و یه زن متأهله، ولی هر چند مدتی یک بار بازم لختشو میبینم و با هر بار دیدنش تحریک میشم. با تعجب پرسید خالت رو لخت میبینی؟ مگه رابطه دارید؟ میشه بیشتر توضیح بدی؟ منم گفتم نه رابطه نداریم، اما خالم خیلی آدم معتقد به حجابی نیست. هر بار که میاد خونمون تو اتاق من لباساشو عوض میکنه و اصلا ابایی از لخت شدن جلوی من نداره. با اینکه من بهش خیره میشم ولی اون هیچ واکنشی نشون نمیده. تعجبش بیشتر از قبل شد. گفت تا به حال به رابطه داشتن باهاش فکر کردی؟ گفتم همیشه، هر شب تو ذهنم نقشه رابطه داشتن باهاش رو میکشم. گفت این قضیه آزارت هم میده؟ سرم آوردم پایین و گفتم از طرفی عذاب وجدان دارم و مدام در حال سرزنش کردن خودمم، اما از طرف دیگه رابطه داشتن با خالم داره برام آرزو میشه. دوست دارم تجربهش کنم. هیچ کس و هیچ چیز نمیتونه به اندازه خالم منو تحریک کنه. بعد از چند لحظه سکوت گفت ببین رضا جان، درسته که این یه انحرافه، ولی تو تقصیری نداری. تو مورد تجاوز قرار گرفتی. توی سن بلوغ هر چیزی که فکرشو بکنی باعث تحریک میشه. دوران کودکی که تو داشتی قطعاً باعث شده که زودتر به بلوغ برسی و توی سن بلوغ هم این خاطرات و دیدن مکرر خالت باعث شده به این انحراف دچار بشی. من با یکی از دوستام که روانپزشک در این مورد مشورت میگیرم و بهت کمک میکنم که این مشکل رو حل کنی. البته اگه خودت بخوای. گفتم معلومه که میخوام. از نظر روحی و روانی اصلاً اوضاعم خوب نیست. چند روز بعد دوباره با معلم حرف زدیم. یه سری بایدها و نبایدها رو توی دفتر برام یادداشت کرد. مثلا وقتایی که خالم میاد خونمون توی اتاق نباشیم، یا تا اونجایی که میتونم به بدنش نگاه نکنم، یا وقتی با فکر خالم تحریک میشم سریع دوش آب سرد بگیرم و کارایی از این قبیل. کارای سختی بود ولی انجامشون دادم. همه چی داشت خوب پیش میرفت. حسم نسبت به خالم کمتر شده بود. تحریکم کمتر شده بود. توی درس و ورزشم پیشرفت کرده بودم. حالم بهتر شده بود تا اینکه خالم از شوهرش طلاق گرفت. دوباره فکر رابطه داشتن با خالم توی مغزم جوونه زد. این بار حتی قدرتش از قبلم بیشتر بود. سال آخر دبیرستان بودم، عروسی پسر داییم بود. خالم عادت داشت که قبل از شام یه لباس میپوشید و بعد از شام یه لباس دیگه. موقع شام بود که مادرم گفت خالت لباسهایی رو که میخواست بعد از شام بپوشه رو فراموش کرده. با ماشین بابات خالتو برسون خونش که لباساشو عوض کنه و زود برگردی. شهوت کل وجودم رو گرفته بود. دیگه عقلم درست کار نمیکرد. یه حسی میگفت که باید امشب انجامش بدم. با خالم به سمت خونش راه افتادیم. وقتی رسیدیم گفت منتظر میمونی یا میای بالا؟ عقلم میگفت منتظر بمون، اما دلم میگفت برو بالا. گفتم میام بالا. خالم توی طبقه سوم یه ساختمون 3 طبقه زندگی میکرد. وقتی رفتیم توی خونه، خالم رفت توی اتاق و من توی حال منتظر موندم. چند لحظه بعد با تردید و استرس به سمت اتاق رفتم. تصمیمم رو گرفته بودم. در اتاقو باز کردم. خالم با پایین تنه لخ رو به روی آینه پشت من ایستاده بود. وقتی رفتم تو اتاق سرش رو به سمتم برگردوند و به هم نگاه کرد. بعد دوباره به آینه خیره شد و مشغول موهاش شد. با یه صدای کلافه گفت لباسمو در آوردم، موام خراب شد. انگار نه انگار که پایین تنش لخ بود و من پشت سرش تو چند متریش وایساده بودم. به سمتش رفتم و از پشت بغلش کردم. خشکش زد. چیزی نگفت. پشت گردنش رو بوسیدم، بازم چیزی نگفت. بیشتر خودم رو بهش چسبوندم و دستشو گرفتم، بازم چیزی نگفت. و این اولین باری بود که من به اون چیزی که تو سرم بود داشتم نزدیک می شدم و تا جایی که میتونستم جلو رفتم. چند دقیقه بعد خالم سوار شد و راه افتادیم. توی کل مسیر حتی یک کلمه هم حرف بینمون رد و بدل نشد. وقتی به تالار رسیدیم خالم خیلی معمولی برخورد میکرد و انگار هیچ اتفاقی نیفتاده بود، ولی من رنگم پریده بود. سریع از سالار زدم بیرون. حالم بد بود. رابطه داشتن با خالم اصلا اون چیزی نبود که فکرشو میکردم. به اولین سیگار فروش سیاری که رسیدم یه نخ سیگار خریدم. قدم زدم و سیگار کشیدم و گریه کردم. تا 1-2 هفته بعد عذاب وجدان و پشیمونی داشت کمرمو میشکست، ولی نمه اون حس عذاب وجدان و پشیمونی داشت از بین میرفت. چند هفته گذشت. خاطره رابطه اون شب مدام توی ذهنم تکرار میشد. دوباره شهوت به سراغم اومد. دوباره دلم میخواست که تکرار بشه. هرچی زمان بیشتر میگذشت تازه میفهمیدم که اون شب چقدر لذت بخش بود. دیگه خبری از عذاب وجدان و پشیمونی نبود. دیگه
حتی تحریک هم نمی شدم، چون لذت رابطه رو چشیده بودم. اونم رابطه‌ای که سالها توی حسرتش بودم، ولی یه حسی بهم میگفت که این قضیه آخر عاقبت خوبی نداره. میدونستم تهش پوچیه. بعد از کلی فکر کردن تصمیم گرفتم دور بشم. تنها راه همین بود. شرایط ازدواج رو نداشتم، دل دوری از خانواده رو هم نداشتم، ولی چاره‌ای هم نداشتم. تصمیم گرفتم به بهونه کار برم تهران، بلکه با دور بودن بتونم این شهوت رو فروکش کنم. چند روز بعد به سمت تهران راه افتادیم. کل مسیر رو فکر کردم، به تمام اتفاقهایی که افتاده بود، به خودم، به خالم. از خودم میپرسیدم چرا این اتفاقها افتاد؟ مقصر خودم بودم یا خالم؟ یعنی اون برای همه مردها اینجوریه یا فقط برای من اینجوری بود؟ اصلا چرا دوست داشت بدن لختش رو به من نشون بده؟ چرا مانع رابطمون نشد؟ چرا من جلوی اون انقدر ضعیفم و نمیتونم خودم رو کنترل کنم؟ یعنی یه روز میاد که دیگه بهش فکر نکنم و صدها سوال بی جواب دیگه. خلاصه توی تهران مشغول کار شدم و شبها اونقدر خسته بودم که تا می اومدم به چیزی فکر کنم خوابم میبرد. غربت و کارگری سخت بود، ولی داشت جواب میداد. ولی به چه قیمتی؟ به قیمت جوونیم؟ آقا معلم راست میگفت. من قربانی شدم، قربانی شهوت یه زن. چند سال بعد شب بعد از کار به سمت آدرسی که بچه‌ها بهم داده بودن رفتم. دیگه برام عادت شده بود. زنگ زدم و وارد خونه شدم و بعد از اینکه پول رو روی میز گذاشتم با یکیشون رفتم توی اتاق. اون لخت شده بود و منتظر بود که منم لخت بشم. بعد از اینکه لخت شدم اومد جلو. منم رفتم و باهاش خوابیدم و بهش نگاه کردم و گفتم میشه خاله صدات کنم؟ و این پایان ماجرای تلخ من بود. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.